Hello. سلام. In this video we're continuing with Jesus as he preaches in the area surrounding Jerusalem. تو این ویدیو قراره در رابطه با عیسی بخونیم که قراره در مناطق یهودیه و اون اطراف قراره به کارهای تعلیم دادنش ادامه بده. We're back in Luke chapter 10. برمیگردیم دوباره به همون انجیل لوقا باب 10 و از همونجا ادامه میدیم داستان رو. We're going to read verse 25. قراره از آیه 25 شروع کنیم و آیه 25 رو با هم بخونیم. صفحه 1351 هستیم. روزی یکی از فقیهان برخاست تا با این پرسش عیسی را بیازماید: ای استاد، چه کنم تا وارث حیات جاودان شوم؟ So we see a similar thing that we saw in Galilee. چنین چیز مشابهی رو توی جلیل هم دیده بودیم که اتفاق افتاد. There were experts in the law. They were known as scribes or writers amongst the Jews. کسانی بودند که در زمینه شریعت و قوانین با تجربه بودن و اونها رو به صورت کامل میدونستن و به کاتبین و اینها معروف بودن، یعنی مینوشتن قوانین رو. They were the ones who gave their opinions on the law of Moses, like mullahs. مثل ملاها، آخوندها نظر میدادن در رابطه با قوانینی که تو عهد عتیق بود. And they thought they were the best, that they knew the best, better than anyone. و فکر میکردن که خودشون بهترینن و همه چیز رو بهتر از هر کسی دیگه میدونن. And you see, one of them says it stands up to test Jesus. اینجا هم همینطوری یکی از همون فقیها، از همون علما میاد و میخواد عیسی رو آزمایش کنه. Now, verses 25 to 37, we're not going to look at in detail here. نمیخوایم آیات 25 تا 37 رو توی این ویدیو با جزئیات بخونیم. Because it's actually a video we've done before in the parables series. چون همین قسمت رو توی مجموعه مثل هامون با هم خونده بودیم و یک ویدیو در رابطه با همین آیات داریم. So if you want to know more about this, we'll put the link to that video in the description of this video. واسه همین اگر میخواین بیشتر در رابطه با آیات 25 تا 37 بدونید، لینک اون ویدیو رو براتون توی قسمت توضیحات همین ویدیو میذاریم. Because remember, in this series, we're focusing on Jesus and his activity, not necessarily the content of these parables. چون اگر یادتون باشه توی این سری مجموعه بیشتر ما میخوام در رابطه با خود عیسی و کارها و فعالیت‌هایی که داشت بخونیم. And we're just making the point that wherever he went, there were these people trying to test him. و فقط میخواستیم تا اینجا ببینیم که هر جایی که عیسی میرفت، مردم فقط میومدن و میخواستن آزمایشش کنن و اون رو به تله بندازن. And that's why the next few verses we're going to look at in detail are much more nice and uplifting. واسه همینه که حالا آیاتی رو که قراره تو این ویدیو الان جلوتر با هم بخونیم خیلی قشنگتره نسبت به اون چیزی که اول این ویدیو با هم خوندیم. First of all, verse 38. آیه 38 رو میخونیم اول. چون در راه میرفتند به دهکده‌ای در آمد. در آنجا زنی مارتا نام عیسی را به خانه خود دعوت کرد. So he comes to a village. Whilst they're travelling around, they come to a village. پس وقتی داشتن به جاهای متفاوتی سفر میکردن، وارد یه دهکده‌ای میشن. We know this village was near to Jerusalem and it was called Bethany. و میدونیم که این دهکده نزدیکی اورشلیم بوده، محلی بوده به اسم بیت عنیا. And there's actually a family that live here, 2 sisters and a brother. خانواده‌ای در این دهکده زندگی می‌کردن که 2 خواهر بود در این خانواده و 1 برادر. And we'll see them a few times during this series. و توی این سری مجموعه چندین بار در رابطه با این خانواده خواهیم خوند. But the thing which is special about this is it says Martha opened her home to him. چیزی که اینجا خصلت خیلی خاص در مورد این خانواده گفته مارتا، یکی از این خواهرها، میاد و عیسی رو به خونه‌شون دعوت میکنه. At this time, like we saw, many people were testing or rejecting Jesus. چون همونطوری که قبلش هم خوندیم توی این زمان خیلی از آدما فقط دنبال این بودن که عیسی رو آزمایش کنن یا اصلا عیسی رو رد میکردن کلا. So how nice to have someone who actually opened their house to him. چقدر قشنگه که بین یک چنین موقعیتی و چنین شرایطی یک کسی باشه که در خونش رو به روز باز کنه. Made him and his disciples very welcome. و به عیسی و شاگرداش خوش آمد بگه اونها رو دعوت کنه به خونش. Now we know that Jesus came to love this family very much. It says that a number of times in the Gospels.
توی اناجیل چندین بار گفته که عیسی این خانواده رو خیلی دوست داشت. The brother is Lazarus, who Jesus would later raise from the dead. برادر این خانواده، برادر این دوتا خواهر، همون ایلعازری بودش که مرده بود و عیسی اون رو زندش کرد. One of the sisters, Mary, is the famous one who poured the perfume on Jesus' feet and wiped it off with her hair. یکی از خواهرها که اسمش مریم بود همونی بود که به پای عیسی افتاد و با یک عطری پای عیسی رو شست و با موهاش پاهاش رو خشک کرد. We get the impression Jesus was very happy here and would often spend time with this family. یعنی اینجوری متوجه میشیم که انگار عیسی وقتی اینجا بوده خیلی خوشحال بوده و اغلب میومد و با این خانواده وقت میگذرونده. And it appears this is the first time that he met them, about 6 months before his crucifixion. و به نظر میسه این اولین باریه که اینجا این خانواده رو میبینه، یعنی یک زمانی حدود 6 ماه قبل از مصلوب شدنش هستش. It's not definite this is the first time he met them, but it seems likely. نمیتونیم بگیم قطعاً و 100% این اولین باریه که میبینیم، ولی انگار این داستانی که الان داریم میخونیم اولین باریه که تازه با این خانواده آشنا شده و داره میبینتشون. Now let's see what happens in the house. حالا بیایم ببینیم وقتی وارد خونه میشن چه اتفاقی میفته. Verse 39. آیه 39. مارتا خواهری داشت مریم نام. مریم کنار پاهای خداوند نشسته بود و به سخنان او گوش فرا میداد. So one of the sisters, Mary, is sitting at Jesus' feet listening to him teach. یکی از اون خواهرها مریم میشینه پیش پای مسیح و به تعالیمش گوش میده. But the other sister, Martha, is somewhere else. ولی مارتا جای دیگه است. Verse 40. آیه 40 رو میخونیم. اما مارتا که سخت مشغول تدارک پذیرایی بود نزد عیسی آمد و گفت سرورم آیا تو را باکی نیست که خواهرم مرا در کار پذیرایی تنها گذاشته است؟ به او بفرما که مرا یاری دهد. So Martha is doing lots of preparation, probably preparing a place for them to stay, preparing food, lots of things like that. مارتا داشته براشون تدارک میدیده، شاید میخواسته محلی رو آماده کنه که اونها اونجا بمونن و داشته براشون غذا تدارک میدیده. So while Jesus is teaching and Mary is listening, Martha is running around everywhere preparing things. پس یعنی اون زمانی که مریم جلوی پای مسیح نشسته و داره به تعالیم مسیح گوش میده، مارتا رفته و داره تدارک میبینه برای پذیرایی. She clearly wants to honor Jesus, to give him a good place, make him and his disciples at home. مشخصاً میخواد کاری کنه که به مسیح احترام بذاره و کاری کنه که اونجا رو خونه خودشونو بدونن و راحت باشن اونجا. She's very good and she gets a bit angry though. و خیلی هم داره خوب رفتار میکنه و اینجا عصبانی میشه از دست خواهرش. And she goes to Jesus and says, please, don't you care that I'm doing all the work and my sister's just sitting here? و میره به مسیح میگه که تو واقعا ناراحت نمیشی، برات مشکلی نیست که خواهر من اینجا نشسته و تو کار پذیرایی و تدارک دیدن غذا و اینها به من هیچ کمکی نمیکنه. And she says to Jesus, tell her to help me. و بعد به عیسی میگه که به خواهرم بگو بیاد به من کمک کنه. Now, this isn't a bad thing Martha's doing. مارتا حرفی که داره میزنه حرف بدی نیست. She desperately wants to get everything good to serve Jesus. چون واقعا میخواد همه چیز برای پذیرایی از عیسی و شاگرداش عالی و خوب باشه و شرایط خوب پیش بره. And maybe she's a bit annoyed that Mary doesn't seem to care about that as much, but she's just listening to Jesus. و شاید وقتی میبینه که خواهرش مریم برای این کارها هیچ کمکی بهش نمیکنه، فقط نشسته داره به حرفای مسیح گوش میده، این قضیه باعث عصبانی شدنش شده. And Martha's thinking, why aren't you doing this important work that I'm doing? This is the important work. و به خواهرش میگه که تو چرا توی این کار مهمی که من دارم انجام میدم به من کمک نمیکنی و میخوام از مسیح پذیرایی کنم. And maybe we'd expect Jesus to say, well, yep, actually you should help. It's nice to help. Go and help your sister. Come back later. شاید به خودمون انتظار داشته باشیم که بله الان عیسی باید به مریم بگه که بله تو باید بری و به خواهرت کمک کنی و که از من بتونید به درستی پذیرایی کنید. But that isn't what Jesus says. ولی عیسی این حرف رو نمیزنه. Verse 41 first of all. آیه 41 رو میخونیم. خداوند جواب داد مارتا مارتا تو را چیزهای بسیار نگران و مضطرب میکند.
He says, Martha, Martha, I can see you're stressed, you're worried about lots of different things you're doing. عیسی به مارتا میگه میتونم ببینم و متوجه بشم که خیلی چیزا هست تو ذهنت که باعث نگرانی و آشفتگیت میشه. You're doing many things, you're focusing on many different things. کارهای خیلی زیادی داری انجام میدی و حواست به خیلی چیزها پرته و متمرکزی بر اون انجام اون کارها. And they were good things she was focusing on, serving others. و کارهایی هم که مارتا داشت انجام میداد کارهای خوبی هم بود. کارهاش این بود که بخواد به دیگران خدمت کنه. Look at verse 42. ولی آیه 42 رو ببینیم. حال آنکه تنها یک چیز لازم است و مریم آن نصیب بهتر را برگزیده که از او باز گرفته نخواهد شد. He says, forget the many things, there's only one necessary thing. بهش میگه اون چیزهای زیاد رو فراموش کن. فقط یک چیز هست که لازم و ضروریه. And it's better than the other things. و بهتر از هر کار دیگه ایه اون یه چیز. And he says, Mary's chosen it. و بعد بهش میگه که و مریم هم اون رو انتخاب کرده و داره انجامش میده. He says, I'm not going to send her away from this choice she's made to choose the better necessary thing. عیسی اینطور داره بهش میگه که من نمیخوام مریم رو از این انتخاب خوبی که کرده بفرستمش دنبال یه کار دیگه. مریم اون نصیب بهتر رو انتخاب کرده. What was the thing she chose? چه چیزی رو انتخاب کرده بود مریم؟ To stay with Jesus and listen to him. مریم انتخاب کرد تا پیش مسیح بمونه و به حرفاش گوش بده. Jesus said, look, the most important thing isn't serving me, it's listening to me. عیسی اینجا داره بهش میگه که مهمترین چیز خدمت کردن به من نیست بلکه گوش دادن به منه. Now we are meant to serve Jesus. We spend our lives following and serving him. خب ما قرار هست که به مسیح خدمت کنیم و قرار کل زندگیمون رو وقف خدمت به مسیح کنیم. And Jesus says, no, first of all, listening to me and learning from me. That's the thing you need to do first. ولی عیسی چی میگه؟ میگه چیزی که از خدمت کردنم مهمتره گوش کردنه. اول باید به من گوش بدی اونو درک کنی. Which is why we think maybe this is the first time they'd properly met. واسه همینه که فکر میکنم شاید این اولین باریه که اینا دارن اینجا هم دیگر رو درست حسابی میبینن از اول. Jesus says, I've come, the most important thing you can do is understand and listen to what I'm teaching. عیسی داره میگه که من اومدم و مهمترین کار برای شما اینه که با دقت به تعالیم و حرفای من گوش بدی. There's time for serving afterwards. وقت برای خدمت کردن بعد از این هست. And that same lesson comes to us. همین موضوع برای ماها هم صدق میکنه. How can we serve Jesus if we don't know what he wants or what he stands for? چطور میتونیم به عیسی خدمت کنیم اگر ندونیم که عیسی چی میخواد از ما یا معیارهای عیسی چیه؟ To understand what God and Jesus want us to do, we have to really listen to them and understand. برای اینکه بخوایم خواسته های عیسی و خدا رو انجام بدیم در عمل، اول باید واقعا بهشون گوش بدیم و ببینیم چی میخوان ازمون. Maybe Martha had assumed what Jesus wanted her to do and just started doing it. شاید مارتا با خودش اینطور فکر میکرد که میدونه عیسی چی میخواد و واسه همین شروع کرد به اون کار رو تدارک دیدن و پذیرایی کردن ازش. How much better would it have been if Mary and Martha both sat there, both learned, and then they could both go and serve together? فکر کن چقدر بهتر می بود که اگر هر دو خواهر هم مریم و هم مارتا میشستن به حرفهای عیسی گوش میکردن، یاد میگرفتن و بعد هر دو با هم میرفتن بهش خدمت میکردن. You know, so many people think they're serving Jesus because they assume things he wants them to do. خیلی از آدما هستن که فکر میکنن دارن به مسیح خدمت میکنن چون حدس میزنن کارایی که میکنن اون چیزیه که مسیح ازشون میخواد. But they've never listened to what he actually says he wants them to do. ولی هیچ وقت واقعا گوش نمیدن ببینن عیسی چه چیزایی رو ازشون میخواد. And so they end up doing things which they think are important rather than what he thinks is important. واسه همین چون به مسیح درست گوش نکردن و درکش نکردن آخرش به جایی میرسن که میبینن دارن کارهایی رو انجام میدن تو زندگی که فکر میکنن از نظر خودشون اون کارا مهمه، نه کارهایی که مسیح از ما میخواد. Our thoughts are very different from God's and Jesus's. افکار ما آدم‌ها خیلی متفاوت از افکار خدا و عیسی. If we really want to be good disciples, we have to spend time really knowing them and what they love and want. اگر واقعا میخوایم شاگردان خوبی باشیم باید واقعا وقت بگذاریم و بشناسیمشون و ببینیم اونها از ما چی میخوان.
We have to read the Gospels, we have to read the Bible, we have to think about it. باید کتاب مقدس رو بخونیم و بهش فکر کنیم. And then we can serve. و بعد بریم و خدمت کنیم. And this is something we keep doing throughout our lives like a cycle. و این دقیقاً مثل یک چرخه‌ایه که تو کل زندگی هی تکرار میشه و همین چرخه ادامه داره. First of all, always comes the word of God. اول از همه همیشه کلام خداست. We learn from that and we start serving. باید اول کلام رو یاد بگیریم و بعد بریم خدمت کنیم. And we go back and learn some more and keep serving. و بعد دوباره برگردیم به کلام، دوباره بیشتر ازش یاد بگیریم و باز به خدمت کردن ادامه بدیم. And over and over and over again we grow in what we do and how we do it and how much we know. و انقدر این کار رو باید همینطوری ادامه بدیم که به مرور زمان بیشتر رشد کنیم و یاد بگیریم و بدونیم چطور بیشتر خدمت کنیم. True good service only comes out of knowing God through His word. همیشه یک خدمت واقعی از شناخت درست خدا میاد و اینکه بدونیم خدا از ما چی میخواد. And that's what Jesus wants us to know. It's what He wanted Martha to know. و این اون چیزیه که عیسی میخواد ماها هم بدونیم و از مارتا هم میخواست که این رو یاد بگیره. The most important thing anyone could do to Jesus was to listen to what He wanted. مهمترین کاری که هر کسی میتونه برای مسیح انجام بده اینه که واقعا به حرفای مسیح گوش بده ببینه چی میخواد ازمون. Hardly anyone in Israel really listened to what Jesus was saying. تقریبا کسی توی اورشلیم و اسرائیل اون موقع به حرفای مسیح با دقت گوش نمی‌کرد ببینه بهشون چی میگه. Imagine how frustrating and hurting this must be for him. و تصور کنید که این شرایط و این موقعیت چقدر برای مسیح میتونست اذیت کننده باشه و باعث ناراحتیش میشد. When he knows he has the words and teaching to change people, to make their lives better. عیسی میدونست که کلامی داره، تعالیمی داره که باید به مردم انتقال بده که باعث تغییر زندگیشون میشه. And they just didn't listen. ولی اونا اصلا گوش نمیدادن بهش. Let's not be like Israel were. بیاین ماها مثل اون اسرائیلیا نباشیم. Let's listen to what God and Jesus want us to do by reading and understanding the Bible. بیاین ماها کلام خدا رو، کتاب مقدس رو بخونیم و واقعا درکش کنیم. And then we'll be able to serve lots of energy. تا اینطور با درک کامل بتونیم بیشتر و با انرژی بیشتری به خدا خدمت کنیم. And that's where we'll leave it for today. این داستانی بود که برای این قسمت می‌خواستیم بخونیم. Thank you. مرسی.